$2-3 بر تابستونمون لوشن من میزنم $2 نه $13 بیرون میتونیم در خود خواهرم داره که نکار نشونش بدم مریات امشب میام بانکم برم پول بگیرم بسته بود تا 11 میزن پس حالا چی کار کردی 2 ساعت اونجا؟ چی راه میرم همه چی بسته است تا 11 صبح؟ آره شهر اصلا تعطیل شد رفت حتی پروموشن هم هست هنوز گرونه رفتم دی 50% امروز فقط آفر بزید نمیفروشن نمیخوان چون که ارزان کنن ببینید ماشین فولبک بر خود خیلی ماشین عوض نکنی یا خیلی ماشین خوبیه تا پا میزه این ازدیار از دور میامد خیلی قشنگ نگفتی واو خانم لوکس مین از جلو دیدی مینه ماشین چرا نگاه میکردی من توش نگاه نمیکردم توش که سیاس معلوم نمیشه نگفتی وای خانم توش معلوم نیست برای اینه کسی نمیتونه پیکاپ کنه چون که سیاس توش نیست تو وصله داری که بخواد بری پیکاپ نه من نمیخوام مردم رو پول من میام پول که ندارم وصله داری پول نداشته اصلا دیگه من نمیدونم توی سن دیگه آدم انگار با پیکاپ میکاپ حال نمیکنه تو دوست داری آدم بشناسی من که من آدم خیلی میشناسم من سوشیال حرف بزنم دوست دارم من پیکاپ دوست ندارم به خدا من حیوان دوست دارم پیکاپ دوست ندارم حوصله همه گوه مردم همه بگیج و لاگیجی ندارم بیان که چی بشه من بیام خونه زندگی آدم بگیرم نه تو نگفتی واو خانومه چه شوهرش خوب داره دیدی دیگه وقتی ماشین رو زیزی کنید زنی چه شوهر خوب داره خوشحال زنه خیلی شوهرش خوب داره تو تیک تاک دیدی الان ترند جدیدی مردم میرن اونا که ماشین گرون دارن اینطوری میکنن و میگن چی کار میکنی؟ بچه شب میگشه بالا؟ نه میگن کارت چیه که مثلا لامبورگینی داری یا فراری داری؟ زنه که میگن که husband I'm married right husband بیشتر زن خب یکی میگه که چی کار میکنی این ماشین رو بتونی بخری کارت چیه میگه عملی بعضی مردم میگن دراگ دیلر نمیخوام بگن چی کار میکنن بعضی میگن ریل استیت بعضی میگن لویر خیلی هم مثل پول ندارم ولی ماشین خوب دارم نمیشه چیز کرد به 10 نفر دیگه هایر کردن فردا تو فوکس دار بعد اینی چی دارن هایر میکنه بود ببین جوزف چی کار میکنه کارشو نگره باشه حرف ندارم آفرش قراره تو جمعه قد جواب بدم ولی فکر نکنم بدم ندی که وقتی به یارو میگه من حالا اینقدر میخوام that's not right خیلی ریده ببین یه چیزی بگم اینه برای حیاتتون خریدم اینجا سگا نه اینه برای بچه چیز خریدم بچه سورینا باید بشید بابا 2 سال شیفتاشو عوض میکنه با من زشته و یه سری چیز دیگه هم بخرم بهش بدم ببین $20 بوده خریدم $2 باشه انقدی هست بچه 2 ساله نمیدونم دیگه من فکرم گفتی برای بچه جمعی مریم خور شده محمد رضا اینو خریدم برای حیات $3 That's good خیلی داشت باید بیشتر میگرفتم اونه بسته برای مردونش میریم تو حیات بچه جنس دیگه به بچه جنس حساسیت پیدا کردیم ولی بچه اون 2 ساله است اندازه 2 ساله هست بچه میدونه اندازه چند ساله است این که خریدم میده به یه بچه دیگه $20 یارو میاد میده $2 ببین چه پولایی روی من میخورن اونا پولش نرفت یه چیزایی دیگه هم باید بخرم بهش بدم همین که چیزای ارزون تیکه پیدا کنم برای کریسمسش زشت $2 5 تا 10 تا